خدا لعنت کنه، چی از شیعه باشه چی از کسی دیگر باشد. کسی بیاد ادعای ولایت بکنه که من بر مردم ولایت دارم، یک ملعون فاسد، یک فاسق کافر، یک نجس چهره اون چهره معاویه هست در عصر ما در تهران اونجا نشسته، چی میگوید؟ ادعا میکند که من ولی امر هستم. لعنت الله علیک، لعنت الله علی ابویک، لعنت خدا بر تو و لعنت خدا بر اون کسی که تو را تصدیق کرده و لعنت خدا بر اون عده معممینی که آمدن با تو بیعت کردن و تو را آوردن خلیفه ساختن و لعنت خدا بر اون کسی که قبل از تو اون ملعون دیگرت ادعای ولایت کرد و لعنت خدا بر اون مجتهدین و علمایی که آمدن او را ولایت فقیه ساختن، ولی فقیه ساختن. ولایت فقط ولایت و امامت مال کیست؟ مال ائمه اطهار علیهم السلام، معصومون. اصلا تو چی که هستی تو یک نجس مانند عمری، تو خودت تو اصلا قیافه عمر، تو ریشت ریش ابوبکر ملعون، تو یک ملعون نجس کثیف دروغگو.